بازیگر مجری تلویزیون و جامعه شناس 36 ساله هانده دواندمیر که بیشتر برای بازی در نقش زینب ییلماز سریال در انتظار آفتاب شناخته می شود، متولد 22 نوامبر 1985 معادل 1 آذر 1364 در آنکارای ترکیه به عنوان تک فرزند خانواده‌اش به دنیا آمد. مادرش بازنشسته یک مؤسسه دولتی و پدرش نیز بازنشسته بانکه. هانده میگوید پدرم بسیار فعال و پرشور و اهل کار، ولی مادرم آرام و قابل کنترل. هرچه بزرگتر میشوم بیشتر شبیه مادرم میشوم. وجود آنها بزرگترین شانس برای من است. هانده در آنکارا به دنیا آمد و دوران مدرسه و دانشگاه را در همونجا به پایان رساند. دوران راهنمایی و دبیرستان زبان فرانسه آموخت و اکنون به فرانسه و انگلیسی کاملا مسلطه. از دانشگاه آنکارا و در دانشکده زبان و تاریخ در رشته جامعه شناسی فارغ التحصیل شد و سال آخر دانشگاه با برنامه آراسموس به فرانسه رفت و پس از 6 ماه تحصیل در لیل به آنکارا بازگشت. در دانشگاه رشته صدا و سیما توجه او را جلب کرد و به همین منظور بعد از دانشگاه راهی استانبول شد و به کلاس‌های بازیگری رفت و همزمان هم سخت کار کرد و هم به آموزش پرداخت. اما نقطه عطف زندگی او با شرکت در تبلیغاتی که با نجات ایشلر بازی کرد آغاز شد و سبب شد تا چهره او بالاخره دیده شود. بعد از این کار اولین پیشنهاد بازیگری را در سال 2010 دریافت کرد و ماجراجویی تلویزیونی او با شخصیت زینب کایهان در سریال قهرمان شروع شد. بعد به مدت 2 سال به عنوان مجری در شبکه TRT کار کرد و با شخصیت زینب ییلماز در سریال در انتظار خورشید مورد توجه قرار گرفت. هماهنگی بازی او با کرم بورسین در این سریال افسانه‌ای بود. هانده کار بازیگری را از سال 2009 آغاز کرده و تا سال 2022 در 17 سریال و 5 فیلم سینمایی بازی کرده و در سال 2013 برای بازی در نقش زینب ییلماز 2 بار برنده جایزه شد. هانده درباره عشق میگوید نمیتوان بدون عشق کار کرد. من وقتی عاشق میشوم انرژی هر کاری را دارم. بین سالهای 2013 تا 2015 با اوکان یالابگ در ارتباط بود. برای مدت کوتاهی با کرم بورسین، اما بعد به مدت 10 ماه با انگین اوزتورک رابطه داشت. عشق اصلی او اما بین سالهای 2016 تا 2018 با بازیگر مرت فیراز شکل گرفت که البته سرانجامی نیز نداشت. سال 2019 به مدت 2 ماه با همبازیش شکر و اوزیلدیز در رابطه بود و در سال 2022 گزارش‌ها حاکی از آن است که هانده وارد رابطه عاشقانه با بازیگر اونور تونا شده. بعد از این روابط درهم و برهم هانده دواندمیر بریم سراغ خصوصیات و ویژگی‌های شخصیتیش. هانده میگه هر روز صبح یه قهوه میخورم و به آهنگ‌های گوش میدم که انرژیم رو افزایش میده و همیشه کتاب و جدول سودوکو رو همراه خودم سر صحنه دارم. به طور کلی شخصیتم بی‌حوصله، بیش از حد حساس، اما خوشنیت و متفکر هستم. کمی هم ایدئالگرا و اصلا تحمل فریب خوردن رو ندارم. الگوی من در زندگی مادرمه و اگر بتونم روزی مثل مادرم بشم خوششانسی بزرگی به من روی آورده. بازیگر زن مورد علاقم آدری هپبورن و غذایی که خیلی دوست دارم پاستاست. رویای او برای آینده داشتن یک خانواده بزرگ و شاد و اینکه حتما روزی با یک تور جهانی تمام کشورهای دنیا رو ببینه. هانده و رسانه‌های اجتماعی. با اینکه رابطه او با رسانه‌های اجتماعی خوبه و در فیسبوک و اینستاگرام و توییتر فعالیت داره، اما به دلیل علاقش به عکاسی از حساب توییترش بیشتر برای تجارت استفاده میکنه و اما بیشترین تعداد دنبال کننده رو در صفحه اینستاگرامش داره.
آخرین سریال در حال پخش هانده که از سال 2021 پخش آن شروع شده به نام آن نمزی ساکلرکن به معنی پنهان کردن مادرمون. هانده نقش اصلی هاندان گوون رو بازی میکنه و داستان این سریال درباره یک مادر مجرد و کوهنورده که 3 فرزند داره و به دنبال زندگی مجللیه که در شبکه‌های اجتماعی میبینه. در زندگی واقعی اما هانده دواندمیر در خانه واقع در آرناواتکوی استانبول زندگی میکنه و سواری جیپ سفید میشه. اطلاعات ما درباره این بازیگر کوتاه و مختصر تا به همینجا بود. امیدوارم که مورد توجه شما قرار گرفته باشه و پسندیده باشید. ممنون میشم که با لایک و کامنت های قشنگتون از ما حمایت میکنید. عالی باشید. بدرود.